انسانی رو تصور کنین که حاضر جونش رو فدای میهنش کنه و حتی بعد از مرگش هم پیامش زنده بمونه. افسر شجاع و ملیگرای ایرانی محمد تقی‌خان پسیان دقیقاً چنین شخصی بود. او در روزگار پرتلاطم ایران، جایی که هر تصمیم میتونست مرگ و زندگی بیاره، ایستاد و جنگید برای چیزی که به اون ایمان داشت، کشورش ایران. کلونل پسیان یه جمله خیلی معروف داره و میگه اگر مرا بکشن قطرات خونم کلمه ایران را ترسیم خواهم نمود و اگر بسوزانند خاکسترم نام وطن را تشکیل خواهد داد. این تنها یک جمله نیست، یک اعلان بزرگه، فریادیه که حتی امروز هم قلب هر ایرانی وطن دوست رو به تپش در میاره. امروز سفری خواهیم داشت به زندگی، شجاعت و قیامش، از تبریز تا خراسان، از میدانهای نبرد تا قلب تاریخ. پس اگر آماده اید تا با داستان مردی روبرو بشید که نه از مرگ هراس داشت و نه از دشمنی که وطنش رو تهدید میکرد، ویدیوی امروز رو از دست ندید، چون قرار شجاعت، وفاداری و عشق به ایران رو از زبان خودش تجربه کنید. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. محمد تقی پسیان در سال 1270 خورشیدی برابر با 1892 میلادی در شهر تبریز زاده شد. نام پدرش محمد باقرخان و نام مادرش فاطمه سلطان بود. پدر، عموها و پدر بزرگ وی همگی از مقامات نظامی بودند که پس از جنگ سال 1243 هجری قمری و انعقاد عهدنامه ترکمنچای و جدا شدن قفقاز از ایران به زیر بار رعیتی روس نرفته و رستمبک جد خاندان پسیان از قفقاز به تبریز مهاجرت کرد. محمد تقی در یکی از مدارس که در اواخر قرن 19 در تبریز تأسیس شده بود تحصیل کرد. علوم قدیم و جدید، فارسی، عربی و سایر زبانهای خارجی را فرا گرفت. خانواده او هم مانند بسیاری از مهاجران قفقازی سنت‌های نظامی قوی داشتند و او هم در 15 سالگی به مدرسه نظام تهران رفت. کلونل در محیط انقلابی تبریز رشد کرده بود. در آستانه مشروطیت در تهران بود و به شدت تحت تأثیر مبارزین مشروطه ها قرار داشت و از اونها حمایت میکرد و بعد که وارد ژاندارمری شد تفکرات انقلابیش رو حفظ کرد و در مسئله مبارزه با بیگانگان هم با روس و انگلیس مخالف بود و این رو در عمل هم نشون داد. پس از تأسیس ژاندارمری در سال 1291 به محمد تقی پیشنهاد شد که وارد خدمت ژاندارمری بشه و او هم پذیرفت. او طی 2 سال به درجه سرگردی و فرماندهی ژاندارمری همدان رسید. ایران از آغاز جنگ جهانی اول بی‌طرفی خودش رو اعلام کرده بود، اما باز هم خاک ایران عرصه نبرد قدرت‌های بزرگ و نیروهای سیاسی داخلی شد. در سال 1294 وقتی نیروهای سیاسی ملیگرا تهران رو ترک کردند تا به دور از نفوذ انگلیس و روسیه دولت مستقلی در غرب ایران تشکیل بدن، افسران ژاندارمری هم چند کودتا در شهرهای بزرگ جنوب و غرب ایران ترتیب دادند. محمد تقی پسیان هم کنترل همدان رو به دست گرفت. پس از شکست جنبش ملیگرایان، کلونل پسیان از فرماندهی کناره‌گیری کرد و به آلمان رفت. او تحصیلات نظامی خود را در شهر برلین، ابتدا در نیروی هوایی و سپس در پیاده نظام ارتش آلمان ادامه داد و موفق شد نشان صلیب آهنین را کسب کند. کلونل پسیان در آلمان به تحصیلات نظامی پرداخت و آموزش هوانوردی دید و با هواپیما پرواز کرد و اسمش را به عنوان نخستین خلبان ایرانی در تاریخ ثبت کرد. پسیان در آلمان به تکمیل تحصیلات خود در زمینه ریاضیات عالیه و موسیقی نیز ادامه داد. پسیان همچنین به فعالیت‌های ادبی و فرهنگی می‌پرداخت و در این دوره علاوه بر کتاب خاطراتش با عنوان سرگذشت یک جوان وطن دوست، کتاب دیگری با عنوان جنگ مقدس از بغداد تا ایران را نوشت که شرح تجربه‌های او در غرب ایران بود. او همچنین به حلقه مهاجران یعنی کمیته میلیون ایرانی در برلین پیوست که سید حسن تقی‌زاده رهبری آن را بر عهده داشت و مجله کاوه را منتشر می‌کرد و پسیان هم گاهی در این مجله مقاله می‌نوشت.
در سال 1299 پسیان در سن 28 سالگی و با دیدگاهی که طی سالیان جنگ کاملا نسبت به مسائل نظامی، سیاسی و شخصی متحول شده بود، به ایران بازگشت. با سقوط کابینه وثوق‌الدوله مجدداً به خدمت در ژاندارمری دعوت شد. او فعالیت نظامیش رو در ژاندارمری ادامه داد، به درجه کلونلی یا سرهنگی رسید و در دولت مشیر دوله به فرماندهی ژاندارمری خراسان منصوب شد. 2 سال پیش از اون نخست وزیر وقت یعنی حسن وثوق‌الدوله در جریان تلاش‌های دولت برای به دست گرفتن کنترل و غلبه بر آشوب و شورش‌های زمان جنگ یک واحد ژاندارمری جدید در شهر مشهد تأسیس کرده بود. وثوق‌الدوله برادرش احمد قوام السلطنه رو هم به عنوان والی کل خراسان منصوب کرده بود. مشهد در دوران انقلاب مشروطه عرصه مبارزه و درگیری‌های سیاسی شدیدی بود. خراسان با امپراتوری روسیه که درگیر جنگ داخلی بود، مرز مشترک داشت و کماکان از ناامنی نظامی و عدم ثبات سیاسی رنج می‌برد و وضعیت اقتصادی بسیار نابسامانی داشت. پسیان در سال 1299 قدم به مشهد گذاشت، اما متوجه شد که قدرت ژاندارمری در حال نابودی است و بین قوام السلطنه و مدیر بلژیکی خزانه خراسان موسیو دووا کشمکش مالی مداوم و تلخی در جریان است، به نحوی که نیروهای ژاندارمری مشهد ماه‌ها بود که حقوق نگرفته بودند. پسیان به حمایت از دووا قوام السلطنه را مقصر بحران اقتصادی در خراسان دانست و علنا او را به اختلاس وجوه دولتی متهم کرد. از آن به بعد دشمنی جدی میان پسیان و قوام السلطنه ایجاد شد که در روند درگیری‌های سیاسی این منطقه سهم بسزایی داشت. شرایط حساس مشهد در دل بحرانی ملی قرار داشت که با وقوع کودتای 3 اسفند 1299 به دست سید ضیاءالدین طباطبایی و رضاشاه به نقطه اوج خود رسید. در پی وقوع کودتا در پایتخت، افسران ژاندارم در چند شهر کشور کنترل را به دست گرفتند. در فروردین سال 1300 کلونل پسیان بنا به دستور دولت جدید کنترل مشهد را در دست گرفت و از سوی سید ضیا به عنوان فرماندار نظامی کل خراسان منصوب شد. پسیان قوام السلطنه را دستگیر کرد و تحت الحبس به تهران فرستاد. قوام اونجا به حبس افتاد. پسیان سپس تعداد زیادی از چهره‌های با نفوذ شهر مشهد رو هم بازداشت کرد. پسیان فوراً شروع به تثبیت جایگاهش در خراسان کرد و با ایجاد تشکیلاتی منظم به انجام اصلاحاتی دست زد. او ژاندارمری را با کمک موسیو دووا توسعه داد و یک کمیسیون مالی برای رسیدگی به وضعیت مالیاتی چهره‌های برجسته منطقه برپا کرد. پس از اون پسیان گام بعدی رو برداشت و در اقدامی بی‌پروا دست به بازداشت مقامات ارشد حرم رضوی زد و اونها را به اختلاس سازمان یافته از درآمدهای حرم متهم کرد. طی 2 ماه بعد پسیان اصلاحات دیگه‌ای هم در ساختار اداری استان انجام داد. نشانه‌های مقاومت در برابر مالیات بگیران کم کم داشت مشهود می‌شد، به خصوص در مناطق روستایی. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. سقوط زودهنگام و تبعید سید ضیا در خرداد 1300 رژیم ژاندارمری مشهد را با بحران روبرو کرد. تمامی افرادی که پس از کودتا در تهران دستگیر شده بودند آزاد شدند، از جمله قوام السلطنه که از زندان بیرون آمد و فوراً حکم صدارتش را از احمدشاه دریافت کرد. پسیان که از نجات و ترقی قوام السلطنه به هراس افتاده بود، فوراً به فکر مقاومت مسلحانه افتاد. هرچند نفرت متقابل میان پسیان و قوام السلطنه شدید بود، اما در این برهه دولت با وضعی به شدت نابسامان و آشفته در سراسر کشور مواجه بود و به همین خاطر فعلا دست به مخالفت علنی با پسیان نزد. در خرداد 1300 دولت به پسیان اطلاع داد که میرزا سعد ملقب به نجدالسلطنه، یکی از چهره‌های سرشناس محلی، قرار است والی کل خراسان بشود و پسیان هم باید در مقام فرماندهی نیروهای نظامی خراسان باقی بماند.
و از دخالت در امور حکومتی منع شد. موقتا در مشهد صلح برقرار شد، اما دولت قوام السلطنه راضی به این وضع نبود. در تیر ماه 1300 تلاش دولت برای تشویق عشایر به مقاومت علیه پسیان و به ویژه علیه مالیات بگیران موسی دوبوآ بیش از پیش علنی میشد. تنش‌ها در مشهد بالا گرفت و نجدالسلطنه که عملاً نمیتونست کاری از پیش ببره استعفا داد و کلونل پسیان کنترل کامل امور مشهد رو به دست گرفت. دولت قوام السلطنه همچنان به تحریک و شوراندن خانهای عشایر خراسان علیه پسیان ادامه میداد. در این دوره نجف قلی خان سمسام السلطنه به عنوان والی کل خراسان منصوب شد که باعث نارضایتی شد، اما دولت مرکزی ترتیبی داد که هیئتی از افسران ارشد ژاندارم میانجیگری کنند، اما وضعیت به سرعت رو به دو قطبی شدن میرفت. بالا گرفتن درگیری عشایر در شرق خراسان و تشویق و تحریک مداوم خانها و دیگر رهبران محلی از سوی تهران باعث شد طرفداران پسیان در عقیدهشون راسختر بشن. پسیان در این مقطع دست به چندین اقدام زد تا حمایت و محبوبیت محلی خود را تقویت کند. او به جای رودررویی با ساختار قدرت حرم رضوی تلاش کرد نظر روحانیون را جلب کند. دستور داد قیمت نان را کم کنند. در مشهد و مناطق روستایی شروع به تبلیغات کرد و وفاداری افسران و کارمندان ژاندارمری را به شدت تشویق می‌کرد. در اواخر تابستان 1300 مشهد همچنان تحت کنترل ژاندارمری بود، اما منابع مالی به شدت کم بود. جمع‌آوری مالیات شدیدتر شده بود، تعداد فراری‌های ژاندارمری رو به افزایش بود و پسیان هم مدام درگیر عملیات علیه نیروهای عشایر در شرق خراسان بود. روستاهای خراسان مالامال از نارضایتی بود و ژاندارمری مشهد به شدت تحت فشار قرار گرفته بود و در مقابله با چالش عشایر کم کم دچار مشکل شد. در اواخر مرداد سال 1300 که قوام علنا با کلونل به مخالفت پرداخت، با ارائه چند پیشنهاد سعی کرد او را از کشور خارج کنه، اما کلونل با این پیشنهادات مخالفت کرده و اونا رو نپذیرفت. اقدامات کلونل باعث شد دولت حرکت او را قیام علیه حکومت مرکزی قلمداد کنه. از این رو قوام السلطنه به رؤسای ایلات متوسل شد و طی ارسال تلگراف‌هایی به حاکمان و قوانین منطقه کلونل را یاغی و متمرد معرفی کرده آنان را علیه وی برانگیخت. محمد ابراهیم خان شوکت الملک والی قائنات که از طرف قوام السلطنه دستور سرکوبی کلونل را داشت، از اونجا که خواهان خاتمه قضیه با صلح بود نمایندش رو به مشهد فرستاد تا قرار ملاقاتی با کلونل ترتیب بده. لذا مقرر شد زمانی که کلونل جهت سرکشی به اردوی ژاندارم گناباد میره ملاقاتی هم با شوکت الملک داشته باشه. اما کلونل با شنیدن خبر شورش کردهای قوچان بدون ملاقات با وی گناباد را به مقصد مشهد و سپس سرکوبی شورش قوچان ترک کرد. در جعفرآباد، یکی از روستاهای قوچان، نبرد سختی بین قوای کلونل و کردهای قوچان در گرفت. این مبارزه به علت کمی نفرات، خیانت برخی از همکاران کلونل، کاهش مهمات و تبخر کردها در نبرد به شکست و کشته شدن پسیان خاتمه پیدا می‌کند. پس از کشته شدن کلونل، سرش را از تنش جدا کردند و به قوچان بردند. با کشته شدن کلونل در مهر سال 1300 در سن 31 سالگی مبارزات اصلاح طلبانه وی به پایان رسید. سروده عارف قزوینی در سوگ کلونل محمد تقی‌خان پسیان: این سر که نشان سرپرستی است، امروز رها ز قید هستی است. با دیده عبرتش ببینید، این عاقبت وطن پرستی است. قصه شهادت کلونل، اون مرد وطن پرست کاردان که اولین خلبان ایرانی هم بود، خیلی تلخه، اما از اون تلختر روایت دفن این سرباز وطنه. جنازه کلونل 5 بار دفن شد. بار اول در همون جعفرآباد که کشته شد دفنش کردن. البته سرش رو جدا کردند و فرستادن به مشهد. بعداً دوستان کلونل رفتن قبر رو شکافتند و پیکرش رو آوردن مشهد و بعد از یک تشییع باشکوه کنار قبر نادرشاه دفنش کردند. اما چند سال بعد سرلشکر حسین خزائی فرمانده لشکر شرق که قزاق هم بود
و دل خوشی از کلونل نداشت، دستور داد قبرش رو بشکافن، جنازه رو در بیارن و بذارن توی صندوق آهنی و ببرن قبرستون سراب. اینطوری کلونل برای بار سوم دفن شد. سال 1331 زمان مصدق حین تسطیح گورستان سراب صندوق جنازه پیدا شد. نامه نوشتن تهران و قرار شد دوباره با احترام تشییع بشه. جنازه چند روز در مسجد مقبل السلطنه اول بازارچه سراب موند و بعد آوردن کنار نادرشاه خاک کردن. اما چند سال بعد وقتی تصمیم گرفتن آرامگاه نادرشاه رو بازسازی کنن، دوباره صندوق جنازه کلونل رو در آوردن و بردن به جایی دورتر از قبر نادرشاه، همون جایی که الان هست. به این ترتیب پیکر قهرمان وطن 5 بار دفن شد. مرگ پسیان منجر به فروپاشی رژیم ژاندارمری در مشهد شد. اما شهر مشهد و استان خراسان بسیار کند و به دشواری تحت کنترل تهران درآمد. مرگ کلونل پسیان همچنین راه را برای ادغام ژاندارمری در ارتش نوساز کشور که رضاخان مشغول سازماندهی آن بود هموار کرد. در مورد قیام کلونل دیدگاه‌های مثبت و منفی گوناگونی ارائه شده است. برخی اجرای قانون، رعایت عدل و انصاف در حق مردم، سوادآموزی و تصفیه مملکت از فساد و استقلال ایران را ذکر کردند. برخی هم اعلام استقلال در خراسان، حمله به تهران و ساقط نمودن حکومت مرکزی و انگیزه‌های آزادیخواهانه را دلیل قیام می‌دانند. اما مطابق گفته دوستانش، وی به هیچ وجه خواهان حمله به مرکز و یا جدایی خراسان از ایران نبود و اسناد موجود دال بر این مطلب نیز ساخته دولت وقت میباشد. به لحاظ سیاسی نیز برخی او را وابسته به حزب دموکرات میدانند. اما وی در متمم رد دادخواهی که خودش نوشته است، هر گونه وابستگی به احزاب و مداخله در امور سیاسی را رد می‌کند. کلونل نزد دوستانش به صفاتی چون قانونمداری، عقل و دانش، شجاعت و مردانگی، راستگویی، وطن پرستی، رئوف بودن نسبت به زیر دستان، فروتنی، پاکدامنی و تهذیب مشهور بود و ستوده شده. محمد تقی‌خان پسیان فقط یک نام در تاریخ نیست، او نمادی از غیرت، صداقت و عشق به میهنه. مردی که در زمانی تاریک روشن موند و نشون داد که میتوان برای وطن ایستاد، حتی اگر بهایش جان باشه. امروز شاید دیگه صدای تفنگش خاموش شده باشه، اما صدای ایمان و ایستادگیش هنوز در گوش تاریخ میپیچه. حالا نوبت ماست که یادش رو زنده نگه داریم، نه فقط با کلمات، بلکه با عمل، با دانستن، با یاد گرفتن و با ساختن آینده‌ای که او براش جنگید. اگر از این ویدیو لذت بردید و میخواید بیشتر درباره قهرمانان کمتر شناخته شده ایران بدونید، ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. نظرتون درباره محمد تقی‌خان پسیان چیه؟ آیا ما هنوز از قهرمانانی مثل او الهام میگیریم؟ توی کامنت ها برامون بنویسید، چون گفتگو درباره این مردان یعنی زنده نگه داشتن نام ایران. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های قیام کلونل محمد تقی‌خان پسیان در خراسان نوشته سید علی آذری، تاریخ مختصر احزاب سیاسی ایران نوشته ملک الشعراء بهار و مقاله کلونل محمد تقی‌خان پسیان نوشته منیره شریعتجو می باشند. بهروزگار و شادکام باشید.